درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمتتون هستم با 42مین گزارش آپوزیتی. امروز 8 دسامبر 18 آذر هست، 8 دسامبر 2024، 18 آذر ماه و روز به یاد ماندنی و تاریخی هست. حکومت بشار اسد دیکتاتور سوریه بالاخره سقوط کرد بعد از 10-11 سال. اون همه کشته که داده شد از سال 2011 تقریبا شروع شد، 12-13 سال طول کشید تا با کمک هایی که جمهوری اسلامی و بعدا روسیه و اینا کردن به این حکومت بازم نتونستن نگهش دارن و به هر حال دیگه سقوط کرد. این آخر عاقبت همه حکومت دیکتاتوری. بریم به سراغ خود اخبار. سقوط حکومت بشار اسد، تصاویر به یاد ماندنی منتشر شد، از عکس‌های جالبی منتشر شد از این سقوط بشار اسد. این مجسمه کله حافظ اسد هست. تمام مجسمه‌های حافظ اسد شهرهای مختلف سرنگون کردن و دیگه این آخر عاقبت همه دیکتاتور هست. و در ضمن بشار اسد هم گفتن که گم شده. اول خبرگزاری اسلام حتی من دیدم که این خبر رو مخابره کرد که رد هواپیمای بشار اسد گرفتن که اطراف حمص یه دفعه ناپدید شده، ولی دقایقی پیش میتونم بگم یا شاید 1 ساعت پیش حد اکثر یه خبری منتشر شد که بشار اسد، یعنی شبکه الحدث منتشر کرد که بشار اسد در مسکو هست و من دیدم که خبرگزاری جوانان همیشه اسمش یادم میره، اینا هم در ضمن منتشر کردن که بشار اسد، باشگاه خبرنگاران جوان هم این خبر رو منتشر کرد که بشار اسد در مسکو است، در کرملین هست. حالا چقدر این خبر صحت داره نمیدونم، ولی فعلا اینجوری. این آخرین خبری که دادن این بود و جالبه به هر حال. حالا اگه واقعا سرنوشت خوشی براش، بهترین سرنوشتش اینه که همون هواپیما سقوط کرده باشه، همون تو مرده باشه. وگرنه من بعید میدونم که روسیه هم نگهش داره، جای امنی باشه براش در روسیه. بالاخره یه معامله انجام خواهد شد و تحویل، به خاطر اینکه خیلی جنایت کرده این آدم و همونطور که تمام جنایتکاران هم در دادگاه لاهه محکوم میشن و بعدن کشورهای دیگه تحویلشون میدن. اگر بشار اسد به روسیه رفته باشم به نظر من سرنوشت جالبی نخواهد داشت. به هر حال یه درس عبرتی هست برای دیکتاتورهای دیگه این منطقه، من جمله ضحاک علی خودمون که در بیت خودش نشسته و همه این تمهیدات هم داشته، همه این حمایت هم داشته و به هر حال این سقوط حکومت بشار اسد قطعاً روی افکار عمومی خود بسیجیان دو عالم و اینا اثر میذاره. قبل از اینکه اخبار رو شروع کنیم و تصاویر با هم ببینیم، میخواستم تحلیل این مجری صدا و سیما رو هم با هم بشنویم. خودش جوابگوه. اینم بگم که کجا سوریه برگشته به 10 سال بعد. حالا یه بخشی از حلب و مثلا اونا رو گرفتن. کو وایسا. خودش واقعا دلغک هایی هستن اینا. این مثلا دیشب یا پریشب داشت میگفتش که نه سوریه سقوط نکرد و اینا و الان به نظر من تو شوک کردن همشون که حکومت بشار اسد سقوط کرد. خیلی هم سریع بود. یعنی مثلا ما 2 روز پیش که اینجا با همین برنامه اپوزیتی گزارش اپوزیتی داشتم، تا مثلا تقریبا دروازهای حمص رسیده بودن یا از شهر حما داشتن به طرف حمص میرفتن و تا دمشق هم فاصله داشتن، یه حداقل 100 کیلومتری فاصله بود. ولی دیدیم که انقدر سریع سقوط دیکتاتورها اینجوریه، یه نقطه‌ای که شروع میشه نزدیک که میشه دیگه شتاب میگیره و همینجوری با سرعت رفت تا رسید به اینجا. به هر حال میریم سراغ اخبار و گزارش‌هایی که از داخل سوریه اومد و در ضمن این می‌بینید هفته پیش، یعنی شاید 1 هفته هم نشده هنوز، این آقای عباس عراقچی بلند شد رفت دمشق و اونجا رفت توی یک رستوران در دمشق نشستن شام خوردن با هم و گفتن که به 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 ببین
صلح و صفاست و امن همه جا و مردم هم قشنگ دارن تو رستوران با آرامش غذا میخورن. از این ظاهر سازی ها و این نمایش ها دیگه جواب نمیده و به فاصله 2-3 روز بعد ما شاهد این تصاویر بودیم از سوریه که مردم اومدن در خیابان جشن گرفتن. و این هم یکی از کاریکاتورهای جالبی که امروز من دیدم. این کاریکاتور بود که پرچم همین بشار اسد که اینا گفتم پرچم خانواده اسد با پرچم قبلی سوریه فرق داره. تا پرچم قبلی سوریه رنگ بالاش سبز بوده، سبز و سفید و مشکی بوده. این پرچم بشار اسد، یعنی وقتی حافظ اسد اومد سر کار رنگ بالای سبزش رو با قرمز عوض کردن، برای همین اینو مردم سوریه پرچم بشار اسد میدونن. به هر حال اینم اون 2 سرباز که می‌بینید توش فرق می‌کنه. ارتش اسد در حال فرار بود همون موقعی که این آقای عباس عراقچی رفت سوریه و با وزیر خارجه سوریه داشتش توی رستوران فست فود غذا می‌خوردن. تیپ فاطمیون هم توی یکی از این حرم‌هایی که مثلا قرار ازش محافظت کنن نشسته بودن، داشتن نوحه خونی می‌کردن که عزا گرفته بودن که چیکار کنن. یعنی اینا رو، این بیچاره‌ها رو جا گذاشتن و اینا حالا نمیدونم چه سرنوشتی پیدا باششون رقم خورده. اما تبلیغات زیادی شد راجع به این که بگن که این فرمانده این گروه تحریر الشام قبلا فرمانده القاعده بوده و اینا تروریستن، هی خواستن همه رو بترسونن. به هر حال مردم خیلی استقبال کردن از کاری که اینا میکنن، ولی رفتاری که تحریر الشام یا همین گروه یا حالا فری سیریان آرمی FSA هست، ارتش آزاد هست یا تحریر الشام هست یا هر اسمی که داره، رفتاری که تا الان داشته رفتار وحشیگرانه ای نبوده. این یک سری از حدود 150 نفر از سربازان بشار اسد هستن که اومدن به مردم پیوستن و یعنی تسلیم شدن ولی هیچ خبری از تیرباران دست جمعی یا رفتار زشت و بد باشون نشد و این هم بالاخره نشون میده که این گروه حداقل گروه تروریستی نبودن، چون رفتارشون رفتار گروه‌های تروریستی نبود. و از طرف دیگه ارتش بشار اسد قسمتش که فرار کرد به عراق رفتن و اونجا پناهنده شدن و نیروهای عراقی اونها رو تحویل گرفتن، یعنی خلع سلاحشون کردن و اونجا سلاحشون تحویل دادن. خلاصه فعلا تسلیم عراق شدن. قبل از اینکه این ارتش یا این گروه مخالفان مسلح بشار اسد به دمشق برسن، در شهرهای دیگه که مردم آزاد میشن مردم واقعا جشن میگرفتن. این یه نمونه ای هست از جشنهایی که مردم دارن میگیرن و میبینید که هیچ خبری از اسلام عزیزم نیست. خانم ها با روی سر باز و دارن میرقصن و اینها رو من برای ثبت در تاریخ گذاشتم برای اینکه ببینید که و اینا تمام ترسی که میخواستن مردم بترسن از اینا، بگن اینا داعشن، اینا القاعده‌ن، خب عملا ما یه چیزای دیگه ای دیدیم. و تصاویر جالب دیگه ای که منتشر شد تو این چند روز تصاویر آزادی زندانیان از زندانهای مختلف هست. این زندان شهر ازرع و زندان دیروزور هست، اونی که روز هست زندان دیروزور هست، اونی که شب هست زندان ازرع در شمال درعا هم که بینید جنوب دمشق هست. پیروز هم گذاشتیم ویدیوشو دیدیم. و یه زندان دیگه، زندان خیلی مخوف معروف، زندان سید نحیا یا سید نایا هست و این هم باز تصاویری هستش که زندان زنانشو، زنها رو آزاد کردن از زندان. تصاویر جالب و باید ماندنی هست و هدف من نشون دادن این تصاویر این بود که کسانی، چون از این زندان ها در ایران هم و شهرهای مختلف ایران هم هست، این عاقبت زندانیان سیاسی ما هم آزاد خواهند شد. اگه به این روش آزاد بشن اتفاق سخت و بدی میفته برای زندانبانانشون، ولی اگه خودشون از الان خوش رفتاری کنن با این زندانیان و از همین الان حتی سیستم قضایی جمهوری اسلامی بیاد
عبرت بگیره از این اتفاقات و همین الان شروع کنن زندانیان رو آزاد کردن. به هر حال میتونن امیدوار باشن که بعد از سقوط جمهوری اسلامی رفتار خوبی باشون بشه. دیگه امیدوارم وقتی از شوک خارج شدن بفهمن که بعد رفتار خوبی داشته، یعنی بعد روششون عوض کنن. سپاسگزارم از دوست عزیزی که کمک کردن، خیلی خیلی ممنون، سپاسگزار. و سقوط زندان سید نایا یا سید نحیا، این هم ویدیوهای دیگری هست از همین زندان و زندان فرع الفلسطین. اینا زندان های معروفی هستش که ازش مردم ویدیو گرفتم و منتشر شده که زندانیان آزاد شدن و اومدن بیرون. چند تا زندانی خیلی معروفی که چندین سال، شاید 10-20 سال توی زندان بودن، از زندان آزاد شدن. دیگه من عکسای اونا رو نذاشتم براتون. این هم تصاویر زندان مرکزی هومس هست که با زندانیان آزاد شدن. تصاویر خیلی قشنگی است، لذت بخش حتی تماشای این که زندانیان سیاسی آزاد شدن از این زندان ها. و یه تصویر خیلی قابل تأمل و قابل فکر دیگه‌ای که منتشر شد، تصویری هستش که حالا طبق توضیحی که ویدیوش داشت گفتن که این یکی از قرارگاه‌های روسیه بود یا تحت نظر روسیه در سوریه است و پرچم‌های داعش اونجا پیدا شده یا لباس‌های علامت‌های داعش اونجا پیدا شده. به هر حال داعش از ابتدا هم، در ضمن اینم من خدمتتون بگم که داعش هیچ وقت با دولت بشار اسد نجنگید. داعش یا آیسیس، این تروریستایی که از عراق راه افتادن اومدن شهر موسل گرفتن و بعد راه افتادن اومدن تو سوریه، بیشتر از همه با مخالفان بشار اسد جنگیدن، با مردم سوریه جنگیدن و در حقیقت به کمک حکومت بشار اسد اومدن و بعدم شدن یک بهونه و یک توجیه برای سرکوب مردم سوریه و برای اینکه جمهوری اسلامی هم به جای همیشه میگفتش که ما مستشار فرستادیم، مستشار نظامی فرستادیم، بعد دیگه رسما اومدن گفتن نه ما داریم سربازگیری میکنیم، مدافع حرم این تروریستا دارن میان، یعنی مخالفین بشار اسد تبدیل شدن این دفعه به تروریست و گفتن که اینا میخوان برن این حرم ها رو از بین ببرن، حرم معصومین از بین ببرن و خلاصه توجیه شد سرکوب مردم سوریه. در نتیجه داعش بیشتر به کمک بشار اسد اومد تا اینکه مشکلی برای حکومت بشار اسد به وجود بیاره. الان هم خب تو اون قرارگاه روسیه پیدا شده، این یه جور سند بود. بریم به سراغ خبرهای بعدی، اخبار بعدی. یه قسمت یه ویدیوی دیگه ای که جالب بود منتشر شد، ویدیوی گذرگاه مرز سوریه و اردن هستش که به کمک، یعنی به هر حال به دست مخالفین افتاده و از اون طرف هم مردم سوریه‌ای که در اردن بودن راه افتادن که بیان تو بعد از اینکه شنیدن بشار اسد سقوط کرده حکومتش. یه تصویر جالب دیگه‌ای که منتشر شد، این تصویر بود، یک آرشیو بگم اطلاعاتی ولی خصوصی، مثلا در یک خانه‌ای بوده ظاهراً و اینجا به هر حال تمام اون خبرهایی که می آوردن برای فروختن هموطنانشون که بعداً براشون در قبال پول دیگه که هموطنانشون رو به دردسر بندازن، مثلا در قبال اینکه یه پولی یه چیزی یه امتیاز چیزی بهشون برسه، این آرشیو اون اطلاعات هست. و این هم جالب، در ضمن یکی از اتفاقاتی که بعد از سقوط و فروپاشی حکومت‌های دیکتاتوری میفته همینه، اینی که در صندوقچه اسرار باز میشه، بعد معلوم میشه که کی چی کاره بوده، کی اپوزیسیون تقلبی بوده، کی صادراتی بوده، کی خبرچین بوده، کی آدم فروش بوده، همه اینا میاد بیرون. یعنی اینا درس عبرت برای کسانی که امروز کنار دیکتاتوری ایران وایستادن، جمهوری اسلامی وایستادن و بدونن که همین سرنوشتشون، اونها هم به همین سرنوشت دچار خواهند شد و این اسناد میاد بیرون، آبروشون میره و بعد بیان پاسخگو باشن، دست بردارن از این کاراشون. از همین الان امیدوارم عبرت بگیرن و ادامه ندن به این حمایت از جمهوری اسلامی. خب بریم به سراغ تصاویر بعدی. مجسمه حافظ اسد گفتم در شهرهای مختلف در حال سرنگون شدن هست.
این هم یه نمونه دیگهش هست که گفتم حتی تماشای این تصاویر هم لذت بخش است و تصاویر شادی مردم از پیروزیه. یعنی ببینید اگه اینا تروریست بودن انقدر مردم خوشحال نبودن، انقدر شاد نبودن. همین جای مقایسه کنین با مثلا پیروزی های طالبان در افغانستان یا داعش در خود عراق، تروریست هایی که همینجوری کشورهای مختلف حمله کردن، اینجوری نبود و میبینید مردم سوریه همه خوشحالن و دارن شادی میکنن تو شهرهای مختلف. هر جا که این نیروها پاش بهش میرسه و مردم آزاد میشن جشن گرفتن. و تصویر بعدی راجب ورود یعنی تسخیر ساختمان ستاد کل تصویر تسخیر تلویزیون دولتی سوریه هست در دمشق که به وسیله نیروهای مخالف تسخیر شد و این هم اعلامیه‌ای هستش که اعلام میکنن و رسما توی تلویزیون اعلام میکنن که حکومت بشار اسد سقوط کرده. و تصاویر بعدی مربوط میشه به کاخ ریاست جمهوری، کاخ بشار اسد، که این هم تصاویری از اون کاخ بشار اسد هست که مردم وارد اونجا شدن. از ورودیش میبینید و بعدم مردم وارد این شدن. البته تصاویر دیگه از خونه ها و اتاق خواب های اینا، از قسمت های خصوصی خونم، خصوصی تر این کاخ هم تصاویر منتشر شد. و یه تصویر خیلی قابل تأمل جالب دیگه که منتشر شد از اینجا، گاراژ خودروهای بشار اسد بود. ببینید چه خودروهایی با پول مردم سوریه اینجا انبار شده بوده، خودروهای لوکس که همه رو مجبور شدن جا بذارن و برن. و این سرنوشت همه دیکتاتورها. این آقازاده‌هایی هم که پارکینگاشون پر از این خودروها هست بدونن که همین اتفاق میفته، همین سرنوشت رو در انتظارشون هست. دیکتاتورها نابود میشن. سوخت و سوز داره ولی دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره. دیکتاتور از بین میره و نابود میشه. این سرنوشت همه دیکتاتورها. اینا واقعا تصاویر عبرت آموزی است. ببینید این چه تونل اساسی هم زده بودن اونجا و حتما شنیدیم زیر بیت ضحاک هم از این تونل ها ساختن، ولی اینها به کمکشون نمیاد. وقتی که کار از کار میگذره باید فرار کنن برن و این اتفاق برای اینها، برای خامنه ای هم خواهد افتاد. بهتره که از الان میگم عبرت بگیرن و حواسشون باشه که این سرنوشت در انتظارشون هست. و عرضم به خدمتتون که یک تصویر دیگه عبرت آموز دیگه، این تصویر بشار الاسد خانوادگی بشار اسد است که افتاده دست مخالفان. تصویر آلبوم خانوادگی بشار اسد است افتاده دست مخالفان. یعنی اینکه اینا دیگه
خصوصی ترین بخشای اون کاخ هم دسترسی پیدا کردن. یعنی که دیکتاتورها بدونن که همه این هیچ چیشون پنهان باقی نمیمونه، همه چی میریزه بیرون، معلوم میشه. گفتم مهمتر از همه اسرار اطلاعاتیه. اینی که خبرچین ها کیا بودن، کسانی که ادای مخالفت در می بودن کیا بودن، تمام در این صندوقچه های اسرار باز میشه و آبروی خیلی ها میره. مشخص میشه برای مردم که کیا واقعا در کنار مردم بودن و کیا داشتن سر مردم کلاه میذاشتن. تصاویر بعدی این تصویر هست. خب از یه طرف تصویر سمت چپ نخست وزیر وقت سوریه هستش که خب این نیروی تحریر شام ایشونو تیربارون نکردن، دستگیر نکردن، به زندان ننداختن. قرار شد که ایشون فعلا دولت رو اداره بکنن و عرضم به خدمتتون تصویر سمت چپ هم که یک کاریکاتور، تصویر سمت راست هم که یک کاریکاتور هست. اون تصویر سمت چپ و تصویر سمت راست هم یک کاریکاتور هستش که یک کاریکاتوریست اردنی کشیده. جالب بود، با مزه بود این کاریکاتور هم. به هر حال اینی که اولا این نخست وزیر رو اعدام نکردن، تیربارونش نکردن، به زندان ننداختنش، دستگیرش نکردن، این نشون میده که پس این گروه تحریر شام دنبال هرج و مرج درست کردن و دزدی و غارت نیست. شما مقایسه بکنید با رفتار به اصطلاح انقلابیون 57. ببینید اونا چه ولوشویی رو انداختن، چقدر حمله کردن، به جای مختلف دستبرد زدن، به بانک‌ها، به جای مختلف و اینجا رو هم نگاه کنید. و در ضمن این دولت یکی از کارهایی که دولت میکنه چرخونه اداره یه سری مراکزی هستش که کلا حکومت باید یه سری سرویس بده به مردم. حالا از اداره های مختلف هست، از اداره وزارتخونه های مختلف، فرض کنید آموزش پرورش، ثبت، مالیات، اینا همه دارن یه سری سرویس میدن در حقیقت به عموم مردم و اینها باید کارشون رو بتونن انجام بدن. یکی از کارهایی که دولت موقت انجام میده اینه که بتونه یه نظارتی داشته باشه، یه امنیتی برقرار بکنه تا این ادارات بتونن کارهای خودشون رو انجام بدن، سرویس عمومی که باید بدن رو بدن و در ضمن مدیریت کلی عوض میشه. یعنی مثلا به جای اینکه بیان از مرزهای غیرقانونی جنس وارد کنن، جلوی اونا باید گرفته بشه. در مورد ایران صحبت میکنم. گمرکات کار خودشو، واقعا کار گمرکات رو انجام بده، نه دیگه این برادران سپاه، برادران قاچاقچی به قول احمدی نژاد همینجوری بردارن بیارن هر چی دلشون بخواد. نه، گمرکات کارشو باید انجام بده و منظور این که این سرویس هایی که ارائه میشه توسط حکومت باید ارائه بشه و این نباید متوقف بشه تا کار حکومت هم بچرخه، تا مردم هم بتونن زندگیشون به زندگی عادیشون ادامه بدن. الان حالا مردم سوریه خیلی خوشحال هستن، امیدوارم که واقعا اینجوری اداره بشه. تصویر بعدی تصویر دیگه‌ای در ضمن از سفارت جمهوری اسلامی است، با هم ببینیم. این هم می‌بینید اون تصویر قاسم سلیمانی و شیخ حسن نصرالله رو اونجا پاره کردن روی سفارت جمهوری اسلامی و یه جورایی برای ما پس گرفتن سفارت از دست جمهوری اسلامی. و من یادم اون زمانی که رفتیم توی حتی مرز سوریه و ترکیه، ما توی ترکیه بودیم، یه گروهی از مخالفین سوریه‌ای توی این کمپ ها میدیدیم و مخالفین بشار اسد و یه آلبومی من نشوندن واقعا وحشتناک بود و راجع به این بود که چطور توی تظاهراتی که مردم میکردن میومدن با تک‌تیر انداز، چون بچه ها رو مثلا روی کولشون، رو قلمجوششون خیلی از خانواده سوار میکردن و با بچه ها با خانوادهشون وارد این تظاهرات میشدن، تک‌تیر اندازا صاف میزدن تو مغز بچه ها. یعنی شاید بگم 20 تا 30 تا به من تصویر نشون دادن از بچه‌هایی که تیر خورده بود تو پیشونیشون. یعنی اینقدر جنایتکار بودن، اینقدر بیرحم بودن و اینجوری تونستن مردم رو سرکوب بکنن. البته مردم سوریه واقعا جنگیدن با این حکومت بشار اسد و اگر جمهوری اسلامی به کمکشون نیامده بود، همون 10 سال پیش تکلیف حکومت بشار اسد معلوم شده بود، حکومت بشار اسد سقوط میکرد
و دیدیم که هیچ اتفاقی هم برای حرم ها نیفتاد. الان حکومت بشار اسد سقوط کرد و اثری از آثار تروریستان نیست. خیلی میگم تبلیغات زیادی شد راجع به اینکه بگن اینا تروریست هستن. یکی دیگه از تبلیغات بگم جنگ روانی که شد توسط یه سری از بگم خبرنگار یا شبه خبرنگاری، کسانی که ادای خبرنگاری در میارن، تصاویری منتشر کردن از یک ساختمانی که در سوریه آتش گرفته یا مورد آتش سوزی قرار گرفته و گفتن که این حمله ارتش اسرائیل هست به دمشق، همین الان زدن. من خیلی جای گشتم نتونستم اینو کانفرم کنم، نتونستم تاییدیه بگیرم که واقعا اسرائیل حمله کرده به دمشق. تا الان من این خبر رو نتونستم تایید کنم. به نظرم میاد که ضد خبر یه جوری برای این بود که همچنان بخوان جنگ روانی انجام بدن، کار روانی انجام بدن، بگن که او حالا بشار اسد سقوط کرد الان سوریه میفته دست اسرائیل مثلا، از این چیزا. ولی مردم سوریه خوشحالن از این اتفاق، جشن گرفتن و این هم یک تصویری از جشن مردم سوریه هست. میبینید در چه ابعادی مردم به خیابون اومدن دارن جشن میگیرن. در همین خیابون ها 10 سال پیش داشتن میجنگیدن، شعار میدادن بر علیه بشار اسد و کشته میشدن، دست دسته کشته میشدن، به قتلگاه فرستاده میشدن و الان اومدن دارن جشن آزادی میگیرن. اینا خیلی روحیه بخشه برای مردم ایران و روحیه سرکوبگران رو هم در ایران تضعیف میکنه. خانواده اسد دیگه تموم شدن. این هم تصویری از خانواده اسد هست که دیگه به تاریخ پیوستن، اونم با این افتضاح، یعنی بعد از به جا گذاشتن همچین کارنامه‌ای به عنوان یک دیکتاتور فرار کردن، در رفتن یا این سرنوشت کشورفروشی. این هم در ضمن یک تصویر دیگه هست از ترکیه. تمام پناهندگان یا سوریایی هایی که در ترکیه بودن راه افتادن، حرکت کردن به کشورشون برگردن و خوشحال از این که حکومت بشار اسد سقوط کرد. یعنی میخوام بگم ببینید چقدر مردم سوریه درصد مخالفان بشار اسد نسبت به موافقان بشار اسد همون درصدی هست که در ایران هست. یعنی بیش از 90% مردم سوریه متنفر بودن از اسد و الان میبینید که دارن برمیگردن. نه فقط اون، بلکه در شهرهای دیگه. البته حالا این تصویرم ببینیم از شادی مردم سوریه در دمشق هست اگه اشتباه نکنم. و در ضمن یه تصویر خیلی جالب دیگه شادی مردم مصر هست از سقوط بشار اسد. این تصاویر شادی مردم در مصر هست. حالا شاید یه عده‌شون هم سوریه‌ای هستن. خب میگم خیلی آوارگان سوری و کشورهای مختلف هستن، از جمله ترکیه، اردن و لبنان و یه مقدار هم احتمالاً در مصر بودن. ولی خود مردم مصر هم، یعنی مردم همه میبینن که دیدن که بشار اسد چیکار کرد. به غیر از بسیجیان کله پوک طرفدار جمهوری اسلامی، همه مردم منطقه هم متنفر بودن از بشار اسد به خاطر جنایتایی که در این مدت انجام داد و همه خوشحال شدن از سقوط بشار اسد. یکی دیگه از شهرهایی که خیلی پناهندگان سوری رو در خودش جا داده بود شهر اربیل هست در اقلیم کردستان و اینجا هم سوریایی هایی هستن که در اربیل اومدن به خیابون و دارن شادی میکنن. و در همین اتفاق در پاریس و در سوئیس هم افتاد. در پاریس و ببخشید در استکهلم سوئد هم تصاویر مشابه شادی سوریایی که پناهنده شدن به اروپا، حالا اینجا هم اومدن بیرون دارن شادی میکنن. احتمالاً تعداد زیادشون برمیگردن به سوریه. و این بود داستان سوریه. و یه بار دیگه میخواستم این تصاویر آقای چیز رو با هم ببینیم. این هم با هم بشنویم قسمت رو. منظورم از جهت اینکه مثلا دمشق سقوط بکنه، حکومت آقای اسد از بین بره، از این ثمر منظورم اینه. معتقد این اتفاق نمیفته. این بعیده به این راحتی اتفاق بیفته. بعیده. منظورم
این دیشب این کله پوی که محمد جواد لاریجانی داشت گفت بعید این اتفاق بیفته، بعیدیم که این اتفاق افتاد و اینجوری. برای همین میگم که الان اینا همش خودشون هم تو شوکن واقعا که بشار اسد سقوط کرد و یه تضعیف روحیه اساسی است برای بسیجیان دو عالم و تمام کسانی که دل خودشون خوش کردن، از جمله همین مجری دلقک صدا و سیما که داشت میگفتش که نه سوریه سقوط نمیکنه و اونم این حرفا نزنید. خب اینا الان حساب کار دستشون اومد که دنیا دست کیه و حالا این ابله که تو کانادا جایی نداره، این میمونه ایران، این بعد جواب مردم ایران رو پس بده و بعد از الان به فکر این باشه که بیاد به طرف مردم و اون خرابکاری‌های قبلیش رو بتونه جبران بکنه تا مردم ببخشنش. به هر حال امیدواریم که هر چه زودتر این اتفاقا بیفته. و آخرم 2 تا خبر کوتاه دارم از خود ایران. در دانشگاه ملی که الان اسمش شده شهید بهشتی، نمیدونم چه ربطی به بهشتی داشت این دانشگاه ملی، و اومدن یه تحسنی برگزار شد و از طرفی خانم مهاجرانی هم به دانشگاه فکر کنم علامه رفته و اونجا دانشجو سر صدا کردن، نذاشتن سخنرانی کنه. این 2 تصویرم با هم ببینیم که اونجا هم سخنگوی دولت هست خانم مهاجرانی و اونجا هم بهش اجازه ندادن صحبت بکنه. و عرضم به خدمتون که در ضمن این آقای جولانی رفت به مسجدی در شهر دمشق و اونجا سخنرانی کرد. شما مقایسه بکنین، ایشون رو خیلی سعی کردن که نشون بدن، بگن که این فرمانده القاعده بود و اینا، عمامم رو سرش بسته بود، نمیدونم فتوشاپ بود یا واقعا عکس واقعی بود، برای اینکه بگن که اینا مثلا طالبانیه یا مال القاعده است. ولی خب نوعی که مردم دورش کردن و خوشحالن از ورود ایشون به اون مسجد و بعدم سخنرانی که اونجا کرد راجع به اینکه بشار اسد چه حکومت چقدر جنایت کرد در سوریه و چقدر به مردم سوریه خیانت کرد با ایستادنش کنار جمهوری اسلامی و میدان دادن به حزب الله لبنان. اینها هم خیلی جالب بود به هر حال این اتفاقات و امیدواریم که اتفاقات خوبی برای مردم سوریه بیفته و این روند به نظر من ادامه پیدا میکنه. حالا در عراق اگر هم تغییرات سیاسی در سطوح بالای کشور عراق اتفاقا نیفته، ولی قطعا دست جمهوری اسلامی کوتاه خواهد شد. دولت عراق هم دلش قرص میشه برای اینکه جلوی جمهوری اسلامی رو بگیره و عوامل جمهوری اسلامی رو از عراق بیرون کنه یا محدودشون بکنه، اجازه نده دیگه در کارهای دولت دخالت بکنن. و بعد هم خب نوبت خود جمهوری اسلامی است. به نظر من این موج تا خود افغانستان هم میره، طالبان هم حکومتش سقوط میکنه یا شکلش باید عوض بشه، از این حکومت اسلامی، از این وحشی بازی باید دست بردارن و تبدیل به یک حکومت دیگه بشن، یک حکومت مردمی باید بشن. به هر حال و بعدم برمیگرده، یعنی شاید اردوغان هم گفتم در اون صندوقچه اسرار که باز بشه بعد معلوم میشه که اردوغان چه نقشی داشته، دولت اردوغان چه نقشی داشته در حمایت از تروریستایی که و حمایت از دولت بشار اسد و به اصطلاح خیانتی که به مردم سوریه شد. و اون دولت اردوغان هم من بعید میدونم که بتونه دووم بیاره زیر این فشار این افشاگری ها و افکار عمومی و خود مردم ترکیه که متوجه بشن که اردوغان چه کاری کرده با مردم سوریه و با مردم خود ترکیه و بلایی که سر اقتصاد ترکیه اومده. یه بخشش به خاطر این رد پای آخوند است. آخوندا این حکومت اسلامی هر جای پاشو گذاشت همین شد. تمام دیکتاتورها یکی پس از دیگه هم سقوط کردن و کشورهاشون هم ویران شد واقعا. و به هر حال ببینیم، امیدوارم که اتفاقات خوبی بیفته. سپاسگزارم از اینکه این برنامه رو بهش توجه کردین و تا دیداری بعد. بدرود.